دوستای عزیزم سلام، من تیما هستم. امیدوارم هر جای این دنیا که هستید حالتون عالی باشه. امشب اومدم مجتمع تجاری تفریحی خلیج فارس شیراز که واسه شب یلدا مراسم داشتن برای شما ویدیو بگیرم و تو همین حین که ویدیو رو مشاهده میکنید به شما اطلاعاتی در مورد این شب باستانی بدم. شب یلدا یا شب چله یک جشن باستانی ایرانی هست که مردم بلندترین شب سال رو گرامی می‌دارن. این جشن که در 30 آذر برگزار میشه نماد پیروزی روشنایی بر تاریکی هست، چون از این شب به بعد روزها بلندتر میشن. خانواده ها دور هم جمع میشن و با خوندن شعر، شنیدن داستان و خوردن خوراکی هایی مثل انار و هندونه که نماد سلامتی و شادی هست این شب رو جشن میگیرن. ریشه های این آیین به زرتشتیان برمیگرده و عشق ایرانیان به طبیعت، فرهنگ و همبستگی رو نشون میده. شب یلدا شبی پر از گرما و آیین‌های کهن هست که بخشی از میراث غنی ایران رو به نمایش میذاره. دوستان ممنون میشم برای حمایت و انرژی دادن به من. حتما چنلم رو سابسکرایب و لایک کنید. این کوچولو بگو بیاد بالا ببینم چی بود اسم افسانه‌نویسی؟ یک کوچولو خوشگل جایزه بده به افتخار شما. خب اوکی خب بگوید بیا عزیزم که به من نمیزید بانک نگشت بچه حراسه حواستون باشه 345 345 نیست 345 خب نفر بعد آقای مهندس آقای مهندس 345 339 جایزه شو بدیم های دوستان جایزه گیشتو بدیم سرکار خانم هستم این کارت هدیه از طرف بازرگانی آقای آرش موسوی هست مرسی
خواهش میکنم لطفا بایستید برید عقب بنشینید من سرگیرم پایین اینجا جلویت نمیشه نه رسومات نمیشه بنشینید عزیزان بنشینید به خدا این جلو رو شماره میدن رو شماره رضا بیا با مامان بگیر رضا ببینم
All right, so 7 to the round,